تارة ويلين، وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با مفهوم امامت در لغت و اصطلاح و تاریخچه این بحث و نیز یک سلسله نکاتی در رابطه با ضرورت پرداختن به مباحث امامت به محضر شما بینندگان عزیز مطرح شد. در این درس در رابطه با جایگاه امامت در اندیشه اسلامی نکات را به محضر شما عزیزان ارائه می کنم. حقیقت این هست که از آن جایی که امامت رابطه تنگاتنگ با هدایت انسان دارد و هدایت انسان هم رابطه بس عمیقی با سعادت انسان دارد، از این جهت می‌بینیم که در منابع معتبر اسلامی بر جایگاه امامت، بر نقش ممتاز امامت تأکید فراوان صورت گرفته است. این درس را به جایگاه امامت در اندیشه اسلامی اختصاص می‌دهیم تا زمینه باشد و مقدمه باشد برای یک سلسله مباحثی که انشاءالله در درس‌های آینده محضر شما عزیزان ارائه می گردد. اولا از قرآن کریم شروع کنیم. در قرآن کریم در سوره مبارکه مائده آیه 3 آیه معروف هست که الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. مطابق روایاتی که در منابع معتبر اسلامی نقل شده است و مرحوم علامه امینی در القدیر جلد 1 صفحه 230 و بعد شأن نزول این آیه را نقل فرموده است، از مجموع این روایات به دست می آید و این مسئله روشن می شود که آیه شریفه راجع به جریان غدیر خم هست و ناظر به غدیر خم هست که یکی از مسائل مربوط به امامت در خصوص این حادثه واقع شده است. در هر صورت مفاد این آیه شریفه را اگر بشکافیم، اگر دقت بکنیم، نکات بس مهم و بسیار در خور اهمیتی از این آیه شریفه استفاده می شود. اولین نکته این هست که اسلام با امامت به اتمام می رسد. الیوم اکملت لکم دینکم. بنابراین معنای این آیه شریفه این هست که اگر ما امامت را از اسلام بگیریم، در حقیقت دین مبین اسلام به اتمام نرسیده است. دومین نکته ای که باز از آیه شریفه استفاده می شود اتمام نعمت خداوند به وسیله امامت هست و اتممت علیکم نعمتی. معنایش این هست که با این که خدای سبحان نعمتهای فراوان را به ما داده است، از میان اون نعمتها نعمت ولایت و امامت با توجه به نقش مهم
و نقش شایسته‌ای که در سعادت ما انسان ها دارد مورد تأکید و در خور تذکر و ذکر ویژه خداوند شده است. سومین نکته‌ای که اینجا هست و رضیت لکم الاسلام دینا، مفاد آیه شریفه این می شود که اگر اسلام با امامت همراه باشد، دین اسلام در کنار امامت مورد انتخاب ما باشد، خدای سبحان از اسلام راضی خواهد بود. اما اسلام منهای امامت، اسلام منهای ولایت، به تفسیری که انشالله بعداً ذکر می شود، نتیجهش این هست که خدای سبحان از این دین راضی نخواهد بود. حقیقت این هست اگر کسی از شأن نزولی که برای آیه شریف ذکر شده است مطمئن شود و سوره مبارکه مائده را ببیند که در آخر عمر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است و نکته و موضوع مهم را که آیه شریفه مطرح می‌کند برایش یقین حاصل می شود که امامت نقش بسیار ممتاز و بی‌بدیل در میان نهادهایی است که اسلام عزیز برای ما و شما معرفی کرده است. از این آیه شریفه که بگذاریم، آیه بعدی با سوره مبارکه مائده آیه 67 هست که آیه معروف یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. این آیه شریفه باز مطابق روایاتی که نقل شده است در عرفه و در حجة الوداع نازل شده است. اهل تحقیق می توانند در کتاب شریف القدیر جلد 1 صفحه 214 به بعد شأن نزول این آیه شریفه را بررسی کند. مفاد آیه مفاد بسیار به سابقه هست. با توجه به اینکه آیه در اواخر بعثت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است، دین اسلام تا حدود فراگیر شده بود. بسیاری از معارف اسلامی و بسیاری از احکام را رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ابلاغ فرموده بودند. مسئله نماز، مسئله حج، مسئله روزه و جهاد، عبادیات، تمام ابعاد اسلام تا حدود تا اون زمان مطرح شده بود. با همه اینها آیه شریفه می‌فرماید این پیام و این نکته را شما پیغمبر اگر ابلاغ نکنی که انه هیچ کار انجام ندادی، رسالت خود را، مأموریت خود را از قبل خداوند متعال انجام نداده ای. با توجه به اینکه روایات تأکید میکند که آیه شریفه در مورد امامت هست، موضوع خلافت امیر مؤمنان علی علیه السلام هست، جایگاه و نقش به بدیل امامت روشن می شود. یعنی جایگاه امامت در حدی است، ارزش و اهمیت امامت در معارف اسلامی در حدی از اهمیت هست که با همه زحماتی که رسول خدا انجام داده است، با اون همه زحماتی که تاکنون متحمل شده است، بازم در کنار ابلاغ امامت نمیتواند کاری به حساب بیاید. البته خود مسئله خلافت از روز اول رسالت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مطرح بود. از جمله در حدیث معروف انذار یوم الدار رسول خدا به صراحت امیر مؤمنان علی علیه السلام را به عنوان وصی بعد از خود معرفی فرموده بود. ولی جریان قدیر خون از یک سو در روزهای آخر حیات مبارک رسول خدا واقع شد، از طرف دیگر مسلمانان شهرهای مختلف با توجه به اینکه در حج آمده بودند، این پیام تاریخی را از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شنیدند. از این جهت هست که این آیه شریفه این مقدار تأکید میکند و حقیقتش اگر بقیه آیات از جمله سوره مبارکه اسراء آیه 71 و سوره مبارکه بقره آیه 124 را هم کسی مراجعه بکند، برایش روشن می شود که نقش امامت و رهبری و ولایت که در قرآن کریم و روایات مطرح شده است، نقش بسیار ممتاز و بی‌بدیل هست.
اما جایگاه امامت وقتی در روایات مراجعه بکنیم، از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در منابع فریقین و در منابع معتبر روایات اسلامی یک سلسله نکات قابل ملاحظه‌ای به چشم می‌خورد. حدیث معروفی است از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم: من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیه. باز در کتاب شریف القدیر جلد 10 صفحه 180 به بعد میتوان این حدیث شریف را ملاحظه کرد. این حدیث با عبارتهای متفاوت در منابع دیگر هم نقل شده است، از جمله در صحیح مسلم از صحاح معروف برادران اهل سنت جلد 3 صفحه 1478، در مسند احمد، در منابع شیعه. خلاصه در اصل صدور این روایت با کم و بیش تفاوت از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ظاهرا هیچ گونه شک و تردیدی وجود ندارد. اما مفاد حدیث چی هست؟ مفاد حدیث این هست که هر یکی که از مسلمان ها بمیرد و امام زمان خود را نشناسد، به منزله این هست که در زمان جاهلیت فوت کرده باشد. مثل این است که خدای نکرده در عصر اسلامی و در پرتو فرهنگ و آموزه های اسلام نمرده باشد. این حدیث را اگر ما و شما دقت بکنیم، جایگاهی برجسته را برای امامت معرفی میکند. جایگاهی که از یک سو تأکید دارد که حتما باید امام را شناخت و از طرف دیگر عواقب دارد. اگر امام را نشناسیم، اگر امام برحق را کسی نشناسد، سرانجامش سرانجام خوبی نخواهد بود. بنابراین این روایت که در منابع فریقین و در کتب معتبر حدیثی تمام مسلمانان نقل شده است، نقش مهم امامت را برای ما و شما روشن می‌کند. اما اگر نگاه بر روایات ائمه اهل بیت علیهم السلام بیفکنیم، یک روایت هست که به صورت مستفیض از امامان شیعه نقل شده است و این روایت در کتب معتبر از جمله در کتاب شریف کافی نقل شده است. مطابق یک نقل معصوم علیه السلام می‌فرماید: بنی الاسلام علی 5 اشیاء. پایه های اسلام 5 چیز هستند. بنای اسلام بر 5 پایه استوار هست که عبارتن این 5 پایه از نماز و زکات و حج و روزه و ولایت. در پایان زراره که از بزرگان شیعیان هست در زمان خودش، ایشون از امام باقر علیه السلام سوال میکند که ای شیء من ذلک افضل، از این 5 تا پایه کدام پایه مهمتر هست؟ کدام یکی رکنیتش از همه مهمتر هست؟ امام علیه السلام در جواب می‌فرماید: الولایت افضل لانها مفتاحهن. ولایت از اون 4 تای دیگر برتری دارد به دلیل اینکه ولایت کلید شناخت اون 4 تا هستند. اگر امام برحق نباشد، اگر امام مرضی خداوند را نشناسیم، شناختن درست روزه و زکات و حج و نماز هم امکان ندارد. این روایت باز در کتاب شریف کافی جلد 2 صفحه 16 است. عرض کردم این روایت مستفیض نقل شده است از امام صادق علیه السلام، از امام باقر علیه السلام، با کم و بیش تفاوت‌هایی که در متن روایات دیده می شود به صورت مکرر از امامان علیهم السلام نقل شده است. در مثل همین روایت امام علیه السلام می‌فرماید: ولم یناد بشیء ما نودی بالولایت یوم الغدیر. امام در مقام مقایسه این 5 تا رکن می‌فرماید اون مقدار دعوت عمومی که راجع به ولایت داشتیم نسبت به اون 4 تای دیگر نداشتیم. این یک حقیقت بودن
رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در روز غدیر، اون هم در اون موقعیت حساس، اون هم در آخر عمر مبارک، اون هم در اجتماع قابل توجه از مسلمانان شهرهای مختلف، مسئله امامت و ولایت بعد از خود را مطرح کردند. لذا امام علیه السلام تأکید می‌فرماید که ولم یناد بشیء ما نودی بالولایت یوم الغدیر. اون اعلان، اون فراخوان، اون اطلاع رسانی که در قضیه ولایت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم انجام داد، نسبت به بقیه موارد، نسبت به صوم و صلات و حج و امثال اینها، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم انجام ندادند، تأکید نفرمودند. باز در مجموعه همین روایات هست که امام علیه السلام در حدیث سوم می‌فرماید فاخذ الناس بالاربع و ترکوا الولایته. مردم به 4 تای دیگر گرفتن، ملتزم ماندن، اما ولایت را نادیده انگاشتند. یعنی امام علیه السلام در مقام مذمت و بیان اعوجاج امت اسلامی هست که متاسفانه دستور رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را در قضیه رهبری بعد از رسول خدا نادیده گرفتند. بنابراین اصل بحث جایگاه امامت در معارف اسلامی بود، در اندیشه اسلامی بود، با توجه به اون روایتی که از رسول خدا نقل شد و با توجه به این سلسله روایاتی که از امامان اهل بیت محضر شما نقل کردم که امام باقر علیه السلام، امام صادق علیه السلام تأکید می‌فرمایند که از بناهای 5گانه اسلام امامت و ولایت معصومین سلام الله علیهم از اون 5 تا برترن، برای اینکه اون بقیه وجودشون، استمرارشون و در حقیقت انجام دادن صحیح اون 4 تا بستگی به مسئله ولایت دارد. ولایت تنها خلافت سیاسی که نیست، تنها رهبری سیاسی نیست، و باور ما اونی که انشالله بعداً به اثبات میرسد امامت امامان اهل بیت هم مرجعیت سیاسی هست و هم مرجعیت علمی هست. از نظر علمی این بزرگواران راهگشا هستند، اینها هستند که باید تفاصیل شریعت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را برای امت بیان بکنند و بیان هم کرده اند. لذا هست که امام علیه السلام می‌فرماید ولایت مفتاح و کلید رسیدنی به اون 4 تا هست. به این جهت هم ولایت برتر از بقیه می شود. اصلا خود همین مجموعه روایات را اگر ما و شما ببینیم که عرض کردم از نظر سند بسیار قوی هستند، در حد استفاضه نقل شده اند، منش و جایگاه امامت در منطق مکتب اهل بیت روشن می شود. این که ائمه اهل بیت علیهم السلام روی نسب تأکید داشتند و این که امامان اهل بیت به این باور بودند که بعد از رسول خدا دستور مسلم خداوند راجع به ولایت نادیده گرفته شد. شما عزیزان برای این بحث اگر بخواهید مطالعه بیشتر داشته باشید می توانید به منابع بسیار مهمتر مراجعه کنید، از جمله کتاب امامت در بینش اسلامی تألیف ربانی گلپایگانی از علمای معاصر، صفحه 37 به بعد. این کتاب به فارسی نوشته شده است، روان هم هست. البته باید برای تفاصیل بیشتر در جاهای دیگر مراجعه کرد. اجمالاً از مباحث گذشته جایگاه امامت در قرآن کریم و در روایات محل اتفاق فرق اسلامی به دست آمد. بنابراین وقتی امامت همچون نقش ممتازی داشته باشد، خود به خود برای ما و شما بسیار از مسائل و بسیاری از سوالات به دنبال آن طرح خواهد شد. آیا می توان همچون مسئله مهم را نادیده گرفت؟ امامی که این مقدار جایگاه مهم دارد چه صفات و شرایط را باید دارا باشد؟ در هر صورت همچنانی که در درس قبلی هم تأکید شد، درست است که امامت بعد تاریخی دارد. از جهت تاریخی تعرضی به مسئله امامت و طرح مسئله امامت احیانا خیلی ضرورت ندارد، مگر از باب احقاق حق
و بیان حقایق. اما معنای طرح امامت هرگز به معنای تعرض به فرق اسلامی و ایجاد اختلاف و تشتت در میان امت اسلام نیست. در حقیقت با یک گفتمان عالمانه و منطقی و منصفانه هم میتوان از اختلاف پرهیز کرد و هم تا حدودی برای اهل انصاف حقایق را روشن کرد. مستحضرید که امامت با حیات فکری، اعتقادی، اخلاقی، اجتماعی و سیاسی یک نفر مسلمان و جامعه اسلامی رابطه استوار و تعیین کننده دارد. نماز خواندن، روزه گرفتن، تکالیف را انجام دادن، جهتگیری‌های سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و سیاسی، همه اینها در پرتو امامت قابل حلند. به عبارت دیگر امامت در مکتب شیعه خودش هویت بخش هست، خودش از مقومات مکتب شیعه هست. بدین جهت هست که این مقدار علمای ما در طول تاریخ روی مسئله امامت اهمیت داده اند و از ابعاد مختلف این مسئله را مطرح کرده اند. لذا طرح مجدد مسئله امامت به هیچ عنوان به معنای کوبیدن بر طبل اختلاف نیست، به هیچ عنوان به معنای نفاق افکنی نیست. در حقیقت به غرض رسیدن به حقیقت با توجه به ادله شرعی که در دسترس هست این مسئله را دنبال و مطرح میکنیم. یکی دیگر از مسائلی که در رابطه با امامت اینجا مطرح می شود خود همین نکته هست که آیا امامت باید در اصول قرار بگیرد یا جزء فروع باشد. در خصوص این مسئله تمام فرق اسلامی اعم از معتزله و اشاعره و دیگران علمایشان اتفاق نظر دارند که امامت باید جزء فروع دین باشد، با اینکه در بسیار از مسائل مکتب معتزله و امامیه یکی هستند. در خصوص این مسئله حتی علمای معتزله اعتقاد دارند که امامت باید جزء فروع دین باشد. این عبارت را دقت بکنید که تفتازانی یکی از علمای معروف کلامی اشاعره می نویسد لا نزاع فی ان مباحث الامامته به علم الفروع الیق. ایشون تأکید میکند که در این مسئله نزاعی نیست که مسائل امامت باید در علم فروع یعنی علم فقه مطرح شود. در شرح مقاصد جلد 5 صفحه 232 این مطلب را تفتازانی مطرح کرده است. اگر بخواهید اطلاعات بیشتر در این مسئله داشته باشید در کتاب الهیات آیت الله سبحانی جلد 4 صفحه 9 به بعد ایشون از علمای مختلف اهل سنت از جمله غزالی و دیگران به صورت مکرر با ارجاع به منابع این مسئله را نقل میکند. بنابراین اهل سنت در طول تاریخ تأکید داشتند که امامت جزء فروع دین هست، وظیفه مکلفین هست. خود امت باید قیام بکنن و امام را رهبر را برای خودشون تعیین کنن. این مسئله بوده است که اهل سنت داشتن، ولی در مقابل در مکتب فکری شیعه با توجه به اینکه امام باید معصوم باشد و معصوم را نمیتواند امت و افراد عادی بشناسد و با توجه به اینکه امام انتصابی هست و با توجه به جایگاه و نقش خاص امامت و هویت بخش بودن امامت برای شیعه امامت را در اصول مطرح کردند. لذا هست که در درس اول به این نکته اشاره شد که اصول دین اگرچه 3 تا هستند که عبارتن از توحید، نبوت و معاد، ولی در کنار آن عدل و امامت به عنوان اصول مذهب جزء اصول مذهب شیعه و در طول تاریخ به عنوان شعار شیعه مطرح بوده است و امروزه هم مطرح است. البته اینکه این مسئله جزء اصول باشد یا جزء فروع باشد با توجه به مباحث آتی بیشتر روشن خواهد شد. اگر واقعا ثابت شود که امام باید معصوم باشد، اون زمان از لازمه منطقیش این نکته هست که امام را باید خدای سبحان معرفی کند.
چرا که شخص معصوم، شناسایی فرد معصوم به هیچ عنوان برای بشر عادی مقدور نیست. بنابراین از جهت امامت هویت بخش بوده است و از طرفی با توجه به شرایطی که در کلام شیعه برای امام مطرح شده است، چاره جز این نداریم که امامت را در کنار اصول مثل نبوت و مثل معاد و مثل توحید مطرح نماییم. امیدوارم که جایگاه ممتاز و مهم امامت در این درس برای شما عزیزان روشن شده باشد و تا حدودی زمینه سازی شده باشد برای بعضی مسائل مهم دیگر در حوزه امامت عامه مثل صفات امام و امثال اونها که انشاءالله در درس بعدی با شما مطرح خواهد شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كرمك لا يكاد